دختری که مورد سوء استفاده قرار میگیره و متاسفانه از این رابطه کوتاه وارد یک رابطه کوتاه دیگه میشه، در درون خودش تمام اون عزت نفسش رو از دست میده، اون اعتماد به نفسش رو از دست میده و میگه من در نهایت شبیه یک کالایی هستم که دارم دست به دست میشم. به نام خدا، با درود و مهر. اینجا سیاه سفید خاکستریه و من رایا کاکاوند هستم و ما اینجا به بررسی روابط عاطفی، اجتماعی و انسانی بین آدم ها میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب رو دوست داشته باشید و از اونها بهترین استفاده رو داشته باشید. با سپاس. خیلی از آدم ها در شرایط کنونی جامعه ما، مخصوصا از نظر اقتصادی، ترجیح میدن که زیر بار تعهد و ازدواج نرن. این آدم ها زمانی که در یک رابطه عاطفی قرار میگیرن، وقتی میبینن که تمامی نیازهاشون داره برآورده میشه بدون اینکه هیچ گونه مسئولیتی را بپذیرن و یا زیر بار هیچ گونه تعهدی برن، دارن به اون چیزی که نیازشون هست میرسن و دیگه نیازی برای ازدواج کردن در خودشون نمیبینن. به همین واسطه داره شرایط ازدواج در جامعه ما به بدترین شکل ممکن با کمترین آمار جلو میره. علاوه بر این که ما در این آمار کم ازدواج قرار داریم، آمار متارکه و طلاق هم متاسفانه در جامعه ما بسیار زیاد شده. وقتی که آدم‌ها در یک رابطه عاطفی و عاشقانه هستند و ممکنه در اون رابطه مورد بیمهری، خیانت و یا خیلی اتفاقات آسیب زننده قرار میگیرن، ترجیح میدن که این رابطه رو ازش خارج بشن و وارد یک رابطه جدید بشن. اما بنا به یک سری مصلحت‌ها و یک سری دستاوردهایی که در ازدواجشون دارن یا در رابطهشون، ترجیح میدن که اون امکانات رو حفظ بکنن و علاوه بر این که در اون شرایط زندگی موندن، دارن میرن برای خودشون پارتنر جداگانه‌ای رو اختیار میکنن. باید این رو در نظر بگیریم که نوع خیانت در بین خانم‌ها و آقایون تقریباً یکسانه. آمارهای بسیار زیادی متاسفانه وجود داره که تعداد خیانتی که خانم‌های متأهل میکنن نسبت به آقایون چندین و چند برابر شده. ما متاسفانه در جامعه‌ای داریم زندگی میکنیم که فحشا آمار بسیار زیادی داره و خانم‌هایی که در حقیقت تنفروشی میکنن 80% آدم‌های متأهلی هستند که متاسفانه و بدتر از اون این هستش که 60% از این 80% همسرانشون در جریان این کاری که انجام میدن هستن. پس متاسفانه ما داریم به یک جایی حرکت میکنیم که هیچ گونه آینده روشنی رو در جامعه نمیشه متصور شد. هر روز داریم در باطلاق و منجلاب فساد بیشتر فرو میریم. خب وقتی که یک جوان برای ازدواجش نیاز به یک سری فاکتورهای اولیه داره و متاسفانه در جامعه هیچ کدوم از اونها رو نداره و برای اینکه بخواد یک زندگی رو شروع بکنه نیاز به یک حد اقل‌هایی برای اسکان، برای کار، برای درآمد و برای وسایل زندگی داره، میبینه از پس هیچ کدومشون بر نمیاد. یعنی برای دختر خانم ها تهیه جهیزیه، برای آقایون تهیه منزل و نسبت به درآمدی که دارن، نسبت به خرج زندگی برای یک نفر هم موندن، چه برسه بخواد به 2 نفر و یا حتی بعد از اون به فرزند و فرزندهای بیشتر بشه. خب طبیعتاً اون جوان میبینه که خب من دارم نیازهای جنسی و عاطفی خودم رو تأمین میکنم بدون اینکه بخوام هزینه زیادی رو متحمل بشم یا اینکه بخوام زیر بار تعهدی برم که هر لحظهش ممکنه خطرآفرین باشه. خب طبیعتاً این آدم سعی میکنه که زیر بار اون تعهد نره. علاوه بر مخارج و هزینه هایی که داره، هیچ وقت نمیتونه از طرف مقابلش هم مطمئن باشه که سرانجام این رابطه قراره به کجا برسه. خب طبیعتاً برای دختر خانم های ما آسیب و خطرات بیشتری وجود داره. ممکنه سالها در یک رابطه عاطفی قرار بگیرن و با وعده این که به هر حال ما قراره با هم ازدواج بکنیم چندین و چند سال در کنار اون آقا میمونن و در نهایت میبینن که هیچ ثمره‌ای در زندگیشون نداره. یعنی میبینن که داره سنشون بالا میره،
شرایط زندگیشون داره سخت‌تر میشه، احتمال و خطرات بالایی برای باروری دارن و ممکنه که دیگه هرگز اون شرایط رو تجربه نکنن. ولی بعد از مدتی میبینن که هیچ ثمره‌ای براشون نداشته، بلا تکلیف هستن و هیچی و همینجوری یا مجبورن ادامه بدن یا بیان بیرون و منتظر باشن که تجربه دیگه رو داشته باشن. خب طبیعتاً برای همه ما این اتفاقات ممکنه رخ بده. برای آقایون هم ترس‌ها و نگرانی‌های زیادی وجود داره. اینکه آیا این آدمی که بر اساس موقعیت من به من نزدیک شده، آیا برای من نقشه‌ای داره؟ آیا این مثلا ممکنه بعد از مدتی درخواست مهریه کنه، درخواست طلاق بکنه و آیا من از پس این جریان پرهزینه برمیام یا نه؟ خب پس طبیعتاً هر دو طرف نگرانی‌ها و استرس‌های خاص خودشون رو دارن و به همین واسطه است که ترجیح میدن که رابطهشون رو یا به صورت ازدواج سفید ادامه بدن یا در حد پارتنرهایی که حالا به هر حال در یک محیط اجتماعی دوستانه با هم میرن، تفریحاتشون رو دارن، رستورانشون رو میرن، مسافرتشون رو میرن، ولی خب شب آقا در منزل خودش و خانم در منزل خودش به سر میبره. یا ازدواج سفیدی میکنن که زیر یک سقف دارن با همدیگه کنار میان، زندگی میکنن، از امکانات همدیگه بهره مند میشن، ولی هیچ تعهدی درش وجود نداره. چیزی به معنای تشکیل خانواده نیست. نه امکان فرزند آوری دارن، نه امکان صمیمیت دارن، نه امکان افشای اون در پیش خانواده ها. خب الان همه ما داریم این مسائل رو در پیرامون خودمون میبینیم، شاید حتی خودمون هم در حالش باشیم و تجربهش بکنیم. خب این سیر اتفاقات سبب این شده که آدم‌ها از ازدواج کردن بترسن و فراری باشن. چون در جامعه کنونی ما کاملا این مسئله مشهود شده، اون تابو و قبحی که داشته ریخته و خیلی راحت آدم‌ها دارن بدون هیچ گونه مسئولیتی در کنار هم زندگی میکنن و این اتفاقیه که داره خیلی خطرات زیادی رو به وجود میاره، از نظر کاهش جمعیت، از نظر اخلاق مداری در خانواده و خیلی چیزهای دیگه. خب این بخشیه که ما آدم‌ها رو می‌بینیم که تن به ازدواج نمیدن، اما از اونور هم آدم‌هایی هستن که با اولین مسائل و مشکلات یا عدم رسیدن به خواسته‌های خودشون درخواست طلاق میدن یا بر اثر اینکه یک نفر دیگه‌ای وارد زندگیشون میشه حواسشون از جریان اصلی زندگیشون دور میشه و مرد برای خودش و زن برای خودش به زندگیشون ادامه میده. خیلی از آدم‌ها رو ما در اطراف خودمون می‌بینیم که به اصطلاح دچار طلاق عاطفی هستند. یعنی اونها در یک خانه زندگی می‌کنن ولی به این توجیه که حالا یا از نظر اقتصادی صرفه نداره که از هم جدا بشن، که هر کسی برای خودش مستقلاً یک خونه‌ای رو بگیره، یا به بهانه فرزندی که این وسط وجود داره سعی می‌کنن حفظ ظاهر بکنن که از اون کانون گرم خانوادگی حداقل فرزندشون بی بهره نشه. اما در حقیقت دارن از همدیگه جدا زندگی میکنن و هر کدومشون برنامه‌ها، روابط و اتفاقات زندگی خودشون رو جلو میبرن. خب ما در یک جامعه این چنینی داریم زندگی میکنیم و هر روز و هر لحظه آسیب‌های جدیدی داره به جامعه ما اضافه میشه. اگر شما 20 سال پیش 30 سال پیش زندگی آدم‌ها رو ببینید انقدر چالش درش وجود نداشت، ولی امروزه میبینید که عوامل بسیار زیادی شدن چالش‌هایی که آدم‌ها رو به جون هم میندازه و سبب اختلافاتشون میشه. خب ما باید چی کار بکنیم؟ ما انتخابات درستی نداشتیم، یا اگر انتخابات درستی داشتیم توسط اطرافیانمون و خانوادهمون باعث جداییمون شدن و اگر حال دلمون با یک آدم خوب بوده اما اون آدم از نظر موقعیت اجتماعی یا اقتصادی در وضعیت نامناسب یا معمولی قرار داشته، اما چون خانواده ها همیشه سعی میکنن که کمالگرایی رو در حق فرزندانشون انجام بدن، اون وقته که توجهی به حس و حال اون فرزندشون ندارن و دنبال این هستن که بهترین انتخاب رو براش داشته باشن. خب معمولا هم نتایج این انتخابات نادرست هم منجر به آسیب‌های بیشتری به روح و روان اون آدم میشه. خب
ما درگیر این آدم هاییم، درگیر این تصمیم گیری ها و جریانی که در جامعه ما داره رو به نابودی میره. بحث من سیاه نمایی نیست. علت این که اصلا این کانال به نام سیاه سفید خاکستری نامگذاری شده به علت این هستش که ما در روابط انسانیمون هم وجوه تاریک داریم، هم وجود روشن و گاهی هم بی‌تفاوتیم، یعنی همه چیز برای ما به شکل خاکستری هستش. این داستان در وجود همه انسان ها هست. وقتی که ما با این خصوصیت اخلاقی در کنار یک نفر دیگه قرار میگیریم، طبیعتاً بعد از مدتی به وجوه پنهان اون شخص هم آگاه میشیم، از روحیات اون هم مطلع میشیم و در نهایت یا با عشق یا با نفرت یا با بی‌تفاوتی اون آدم رو تحمل میکنیم یا اون آدم رو کنار میگذاریم. پس همه ما باید دقت بکنیم که روابطی که امروز در جامعه ما تابوها شکسته شده، اون قبح اجتماعی و خانوادگی ما از بین رفته و در شبکه‌های مجازی به اسم چالش اتفاقات عجیبی رو دارن رقم میزنن که اون روی فرزند رو به روی پدر و مادرش، روی زن و شوهر رو به روی همدیگه باز میکنه و باعث میشه که خیلی از مسائل عادی سازی بشه و عادی جلوه داده بشه. خب این جامعه رو داره به انحطاط میکشونه. پس وظیفه ما این هستش که آگاهانه به همدیگه کمک بکنیم، اطلاع رسانی بکنیم، از آگاهی جمعی بهره مند بشیم تا بتونیم یک رابطه بسیار سالم رو تجربه بکنیم. قرار نیستش که همه اتفاقات زندگی باب میل ما باشه. گاهی وقتا ما باید در خلاف جهت رودخانه شنا بکنیم. این رو باید یادمون باشه که همه آدم‌ها با ما هماهنگ نیستن. گاهی ما باید خودمون رو با جریان زندگی و آدم‌ها هماهنگ بکنیم. این داستان برای همه انسان‌ها ممکنه اتفاق افتاده باشه یا اتفاق بیفته. هیچ کسی از این قاعده مستثنا نیست. یعنی ما همیشه باید این رو در نظر بگیریم که ممکنه یک روزی درگیر یک آدم اشتباه، یک احساس اشتباه و یک انتخاب اشتباه بشیم. خب این عدم تعهد برای خیلی از آدم‌ها شده عادت. یعنی احساس میکنن که خب امروز من میتونم این شخص رو در کنار خودم داشته باشم، ازش بهره مند بشم، ازش سوء استفاده بکنم، اون رو کنترل بکنم و بعد از مدتی از اون جدا بشم و نفر جدیدی رو بیارم و تنوعی که میخوام رو داشته باشم. خب اینجور عواقب ممکنه خیلی از رخدادهای روحی و روانی هم این سمت هم اون سمت رو از بین ببره. یعنی دختری که مورد سوء استفاده قرار میگیره و متاسفانه از این رابطه کوتاه وارد یک رابطه کوتاه دیگه میشه، در درون خودش تمام اون عزت نفسش رو از دست میده، اون اعتماد به نفسش رو از دست میده و میگه من در نهایت شبیه یک کالایی هستم که دارم دست به دست میشم. اما در مورد پسرها هم اتفاقات زیاد جالبی رخ نمیده. یعنی اونها هم از نظر جنسی و از نظر جسمی با توجه به تنوع طلبی که تجربه کردن و لذت‌های گوناگونی که از آدم‌ها بردن، دوست دارن که لحظات بیشتری رو با آدم‌های متفاوتی تجربه بکنن. اما در درونشون یک عامل مخرب پنهانی وجود داره که تمام روحیات و شخصیتشون رو داره از بین میبره، چون این آدم‌ها هر روز دارن شکل بدتری از زندگی رو تجربه میکنن و اگر شما اونها رو طی 10-20 سال گذشته با شرایط امروزشون مقایسه بکنید، میبینید که از اون آدمی که بودن بسیار فاصله گرفتن. یعنی انسان‌های کم تحمل‌تر، خشن‌تر، عصبی‌تر، پرخاشگر و خیلی چیزهای دیگه شدن. اما خودشون واقف نیستن که آیا این اتفاق از کجا نشأت گرفته و اساس شروع این حالات بدی که الان دارن از کجا بوده. خب طبیعتاً اون آدم‌ها هم برای کسب آرامش ذهنیشون یا برای افزایش قوای جنسیشون روی میارن به محرک‌هایی که بتونن کمبودها و کاستی‌هاشون رو جبران بکنن. بعد از مدتی میبینن که در دام موارد زیادی گرفتار شدن که اعتیاد شدیدی رو براشون به همراه آورده.
علاوه بر این که کاستی هاشون جبران نشده، درگیر مشکلات بسیار بزرگتری شدن. خب طبیعتاً آدم ها برای اینکه این نقصان رو جبران بکنن، اون افتی که در سن داره براشون اتفاق میفته رو جبران بکنن، دست به کارهایی میزنن که از چاله در میان و به چاه عمیق‌تری میفتن. امیدوار هستم که همه ما حواسمون به خودمون و عزیزان و اطرافیانمون باشه، بدونیم در چه مسیری داریم قدم برمیداریم. در اپیزود بعد راجع به این موضوع مفصل‌تر صحبت خواهم کرد و شما رو به خداوند بخشنده و مهربان میسپارم. شاد و پاینده و پیروز باشید.